let me take you to the ground floor of the internet. اجازه بدید شما رو به طبقه اول، به روز اول، به بیس اینترنت ببرم. This is what the internet looked like exactly 40 years ago. 40 سال پیش اینترنت این شکلی بود. اون تصویری که پشتش می‌بینید، اون تصویره. In 1977, در سال 1977 the internet was just a couple of computers. همه اینترنتی که ما میشناسیم شامل چند تا کامپیوتر بود فقط. A dozen of dots, if I may. اینجوری حساب کنید که یه دو سه جین نقطه، مثل تصویری که می‌بینید. فکر کنید به ازای هر نقطه ها یه دونه کامپیوتر بوده و شبکه‌ای که اونجا اینترنت بوده همین بوده. یعنی این افرادی که با خط به هم وصلن، با سیم به هم وصلن، بین اینا اینترنت برقرار بود. اینترنت این بوده. Loosely connected by some lines that can barely carry a couple of bits and bytes between. و فکر کنید در حد چند تا بیت یا بایت میتونستن اطلاعات جابجا کنن. Not that much. خیلی نه. فکر کنید مثلا شما یه پیام پیام صوتی وقتایی واسه هم دیگه میفرستیم، شاید چند کیلو باشه یا مگ باشه اصلا. ها مگ یعنی یه میلیون مثلا از این واحد اطلاعات که حالا همون بیت یا حالا بایت، حالا زیاد وارد اطلاعات تخصصیش نمیشیم، ولی فکر کنید چند تا دونه ازش میتونسته جابجا بکنه. و الان ما مثلا ویدیو میبینیم، خب خیلی وحشتناک رشد کرده. Today, you're watching this video on YouTube. امروز شما این ویدیو رو از یوتیوب مشاهده میکنید. Using the internet. همون اینترنت رو دارید استفاده میکنید. ببینید چه پیشرفتی کرده. In the most sacred part of your house. و در جایی هست از خونتون هستید که خیلی راحتید، یعنی همون جایی که دلتون میخواد هم نشستید. غیر از خانم هیزانلو. Without a wire connected to the device. بدون اینکه سیمی وصل شده باشه به در واقع وسیله‌ای که الان دارید باهاش این خدمتتون عرض کنم ویدیو رو تماشا میکنید، سیم وصل شده باشه به اون دستگاهی که این سیستم وایرلس that you're watching this video on the seat that most people should watch TED Talks on. و روی صندلی هم نشستید، شاید میبینید که اکثر آدما باید اونجا برنامه تد ببینن. In your toilet. توی دستشویی. Now, in order for us to go from where we are, which are these couple dots. اما فرض کن نقطه شروع اینترنت اینجا بوده، چند تا نقطه. To where we are today. و میخوایم از این چند تا نقطه بیارمتون به امروز و وضعیت امروز. A lot had to happen. اتفاقات زیادی افتاده تو این بازه. People like Bill Gates and Tim Berners-Lee. افرادی مثل بیل گیتس یا آقای تیم که در واقع آقای تیم کاری که کردن www رو کشف کردند. Had to dream about ساختن، اختراع کردن. What could the world be like? How could we change the world? And here we are. فکر کنید از اون زمان یه عده شروع کردن مثل آقای بیل گیتس یا تیم یا خیلی دیگه و خواستن در واقع دنیا رو عوض کنن. رویا داشتن. امروز اونجاییم. 40 years after. 40 سال بعد. Now the thing about great inventions and great paradigms like the internet is you actually don't know what it is the day. یه نکته جالب راجع به تغییرات بزرگ، شیفت های بزرگ، پارادایم های بزرگ یا اختراعات خیلی بزرگ مثل اینترنت اینه که چون واقعا نمیدونین کجا میره. It was made. You kind of have hindsight 40 years after. 40 سال بعد میتونید یه نگاه دقیق یا مثلا مشخصی داشته باشید که اینترنت چیه. الان تقریبا میشه گفت. ولی فکر کنید 40 سال پیش که شروع شده یه نگاه دقیقی کسی نداشته که اصلا چی هست، کجا داره میره. And you look at it and you go, "Oh, I see what that did." الان مثلا میتونید نگاه کنید بگید اوکی پس این بود این اینترنت، الان فهمیدم واو چه کارهایی که نکرده. It did the following thing. And the question or the discussion we're going to have today is if there was a paradigm sitting in front of us today. و صحبتی که امروز ما می‌خوایم راجعش بکنیم اینه که اگر یکی از همین جنس تغییرات امروز جلوی چشمون بود، 40 سال پیش اینترنت جلوی چشم آدم‌ها بود اون زمان. 40 سال گذشته حالا راحت میشه بهش نظر داد. اوکی این بود، اینجوری شد، این کارا رو کرد، چه جالب، واو فلان.
حالا فرض کن یه بار دیگه این کار بخوام بکنیم و جلوی چشای شما یه دونه دیگه از اون اختراعات و اتفاقات جالب مثل اینترنت جلوی چشتون باشه. What can we do today چی کار میتونیم بکنیم امروز to figure out what that paradigm is going to do 40 years from now? که بتونیم بفهمیم این پارادایم یا این اختراع جدید چه کاری میتونه تو 40 سال آینده برای ما انجام بده. So that we could take advantage of it. So that چرا اینا میخوایم؟ بخاطر اینکه ببینیم میتونیم ازش استفاده بیشتر از بقیه ببریم. we can be a part of what Bill Gates and که بتونیم بخشی از اون بشیم. مثل کاری که بیل گیت کرد. ما بشیم بخشی از اون داستانه، پیشرو باشیم، ما استفاده کنیم به نفع خودمون. others did to the internet. In order بحث اینترنت بود. این افراد تونستن بهتر کنن دیگه. و ما چیکار میتونیم بکنیم اگر یه چیزی مشابه 40 سال پیش اینترنت جلوی چشمون باشه؟ to do that, in order to get ahead, you have to ask what I like to call the big question. برای اینکه بتونید از بقیه جلو بیفتید، تعبیر من اینه که باید بتونید این سوال بزرگ رو از خودتون بپرسید و جواب بدید. And the big question about any paradigm و سوال بزرگ در رابطه با هر پارادایم و هر تغییری اینه که is what is the one thing, what is the one gap that paradigm fills? سوال اینه که اون تک گپی که یا اون جای خالی که این پارادایم یا این اختراع جدید برای همه آدمای دنیا خواهد پوشون چیه؟ یعنی چه نیازی رو از همه آدمایی که رو کره زمین رو زندگی میکنن این تغییر یا این اختراع جدید میتونه اون نیازه رو پاسخ بده. یه جای خالی است. فرض کن شما یه دیواری رو چیدید، یه بخشش رو نساختید، اون وسط یه گپ وجود داره، یه جای خالی وجود داره. شما میگی که من یه چند تا آجر میخوام تا اون گپ رو پر کنم، تا اون جای خالی رو پر کنم. اون آجر برای شما اون جای خالی رو پر میکنه. اگه شما یه لیوان آب بهت میدم به جای اون آجرها، شما میگی این لیوان آبه الان این گپ رو پر نمیکنه برای من. میگه بگردید دنبال این که این اختراعی که امروز داره میشه و حالا راجعش صحبت میکنیم کدوم جای خالی رو برای همه مردم میتونه پر بکنه. For everyone. Now I said hindsight is easy. همونطور که گفتم 40 سال بعد راحت خواهد بود که بیاید بگید اوکی 40 سال پیش این اتفاق افتاد، مثلا الان 40 سال از زمان شروع اینترنت گذشته. خب ما اگه بخوایم بگیم این اینترنت چه گپی رو پر کرد، خب خیلی حرفا میتونیم بزنیم. ولی امروز اگر یه چیزی مشابه اینترنت جدید اومده باشه و ما بخوایم بگیم که چه گپی رو میخواد پر کنه، اگه ما بتونیم اینو بگیم، کاری که میتونیم بکنیم اینه که ازش استفاده کنیم. وگرنه بعد 40 سال صبر بکنیم تا بگیم اوه این بود مثلا. Hindsight's 20/20, but foresight, that's where it gets difficult. Let's take a look at hindsight. میگه بیاد یه تیکه برگردیم به عقب و ببینیم که در واقع در گذشته چه اتفاقاتی افتاده. یه کوچولو با چند تا مثال آشنا بشیم. سالهای 1400 زمانی که ماشین چاپ اختراع شد، این ماشین چاپ چیکار کرد برای مردم کره زمین؟ We think about some of the large inventions in our life. The printing press, for example, in the 1400s. The printing press filled an interesting gap. میگیم اختراع ماشین‌های چاپ یک گپ خیلی جالبی رو پر کرد. یک نیاز خیلی مهم رو تو جامعه پاسخ داد. یه جای خالی، یه چاله مهمی رو پر کرد. It filled what I like to call the knowledge gap. میگه من اسمشو میذارم جای خالی knowledge، یعنی اطلاعات، آگاهی، علم. میگه این یه جای خالی وجود داشت توی دنیا و اون علم بود. علم در دسترس همه نبود. At the time, knowledge only came to the anointed. اون زمان علم و آگاهی فقط دست عده خاص بود. Someone special would get a clay with the name of kings on. مثلا یه نفر خیلی خاصی یک دیوار از جنس گل و سفال و چه می‌دونم اینها، یه خشتی که مثلا اطلاعات روشه و این رو فلان پادشاه مثلا امضا کرده، این رو در واقع دریافت میکرد و این علم و آگاهی و اینا در اختیار این آدم فقط قرار میگرفت. And that's how knowledge came from the gods. و این در واقع نحوه انتقال یا رسیدن اطلاعات از گذشته به ما بود. Press was invented and completely closed the knowledge gap.
وقتی که ماشین چاپ اختراع شد این گپ رو بین آدما بست. If we take a look at something like the engine, آقا شروع کردن به چاپ کردن و حالا همه اطلاعات همه کتابا میتونست در اختیار همه قرار بگیره و اینو رقم زد. حالا میام تو سال 1800 400 سال بعد. that invention, what gap did it fill? زمانی که موتور کشف شد. وقتی که موتور کشف شد چه جای خالی رو توی بشر پر کرد؟ Well, it filled a power gap at the جای خالی قدرت رو پر کرد. time we wanted to manufacture, and all we had was manpower. اون زمان اگر می‌خواستیم تولید انجام بدیم در هر زمینه‌ای نیاز به نیروی انسانی داشتیم. Slavery. برای همین دوران بردهداری و برده و اینا بود. Colonialism. استعمارها اون زمان پیش اومد. کلونی‌ها ایجاد شد. The engine helped get rid of all of that. کشف موتور یا اختراع موتور باعث شد که از دست همه اینا راحت بشیم. حالا موتور میتونست به جای انسان‌ها، به جای برده‌ها، به جای استعمار موتور میتونست کار انجام بده. And then our favorite invention, the internet. و اما اختراع مورد علاقه ما که خیلی دوستش داریم، اینترنت. Starting 40 years ago, you looked at it, you'd go, I'm not sure what it does. 40 سال پیش زمانی که اختراع شد وقتی کسی نگاهش می‌کرد میگه من نمیدونم واقعا این چه کاری میتونه بکنه. Today, I like to think of it as filling the distance gap. اما امروز من میخوام این شکلی نگاش کنم که این اومد در سال 1900 یا سالهای 1900 تا گپ فاصله رو پر کنه. الان دیگه زیاد فاصله بین ما نیست. فاصله بین آدما نیست در جای جهان. دنیای کوچیکی شده. The world is a lot smaller than it was 40 years ago. Today, دنیا خیلی کوچیک‌تر از 40 سال پیشه. you can transact with just about anyone. شما امروز میتونید با هر کسی رو کره زمین یک معامله داشته باشید، یک ارتباط داشته باشید. From just about any distance مهم نیست کدومتون کجای کره زمین هستید. away. We're here to talk today about the next gap that exists. ما امروز یک صحبتی راجع به گپ بعدی که الان وجود داره شنیدیم. There's a gap that is building in our society. یک گپی هست که امروز توی جامعه بشری ایجاد شده. And there's an invention, as you would imagine, that و یک اختراعی هم بابتش شده. قطعا اینو پیش بینی می‌کنید. fills that gap. That اون گپ رو پر می‌کنه، اون جای خالی رو پر می‌کنه. invention is called blockchain. اما این اختراع اسمش بلاکچین هست. Now this is an oversimplified version of a blockchain conversation. و امروز می‌خوایم راجع به بلاکچین صحبت بکنیم ولی به شدت ساده سازیش من می‌کنم و راجع به اون صحبت می‌کنیم. For all those blockchain experts, the 16 of us that exist in the world, save all the details for the comments. We're going to have an اون 16 نفری که از ما متخصصین بلاکچین توی دنیا وجود داره فراموش کنید و اگر صحبت حرفه‌ای میخواید بکنید توی کامنت ها بیاد بنویسید. من میخوام به شکل خیلی ساده صحبت بکنم که همه بفهمن. oversimplified conversation. We're at the ground floor of blockchain. امروز طبقه اول بلاکچین هستیم. 40 سال پیش طبقه اول اینترنت بود. یه ساختمون در نظر بگیرید طبقه اولش. طبقه گراند فلور، طبقه همون ابتدا فلور، طبقه همکف. حالا امروز طبقه همکف خدمتتون عرض کنم بلاکچین هست. And what I want to talk about is what is the gap that it fills so that we can look forward and see what the world could look like and take advantage. پس اول میگردیم دنبال اینکه ببینیم چه گپی رو قراره پر کنه. یعنی این اختراع اومده تا کدوم نیاز بشر رو پاسخ بده. Blockchain changes something that is very fundamental to us. بلاکچین یک مورد خیلی بنیادین رو توی بشر تغییر داده. It's at the core of who we are. هسته هویتی ماست. And each of us do it hundreds of times a day. و هر کدوم از ماها صدها بار هر روز باهاش درگیریم. What blockchain is going to change, بلاکچین چیزی که قراره تغییر بده اینه که it's just going to change the way we trust. نحوه اعتماد کردن رو بین ماها قراره درستش کنه یا عوضش کنه یا بسازتش. Not just how we trust each other, but more specifically, نه فقط چجوری ماها به همدیگه اعتماد میکنیم، how we trust in business.
به طور کلی چجوری اعتماد تو تجارت باید کرد؟ Now you might go, wow, trust in business? I trust all the businesses I operated with today. شاید یکی بگه که اعتماد توی تجارت، من همون تجارتایی که امروز دارم انجام میدم بهشون اعتماد دارم. Of course I do. معلومه که اعتماد دارم. I trust my government, I trust my news, من دولتمو بهش اطمینان دارم، I trust everyone. من به اخبار و شبکه‌های تلویزیونی و مدیا اعتماد دارم، من به همه اعتماد دارم. I'm being funny here, guys. میگه میدونید که دارم شوخی میکنم اینجا، سر به سرتون میذارم. کنایه از این که به هیچ کدوم از اینا نمیشه اعتماد کرد تو دنیای امروز. Trust is actually very, very core to business. اعتماد یا تراست در واقع یک بخش تعیین کننده کور بنیادین در تجارت هست. Trust in business started very early on. اعتماد در تجارت از سالهای خیلی خیلی ابتدایی شروع شد. یه کوچولو جنبه جوک هم داره صحبت ایشون، یعنی شوخی زیاد میکنه. From cavemen از مرد غارنشین all the way through the mercantile economy, تو دوران تجاری، زمانی که تجارت خلق شد، ادامه پیدا کرد این جریان to the industrial age, و به دنیای صنعتی وارد and شد today in the information age. و الان در دوران اطلاعات information age هنوزم اعتماد هست. یعنی مقوله‌ای به نام اعتماد وجود داره که ما نیازش داریم، باید یعنی میشناسیمش. We have come to a conclusion as a species ما به عنوان یک موجودات به یک نتیجه رسیده ایم و اون اینه که that I have to trust you من باید به تو اعتماد کنم in order to transact with you. که بتونم باهات معامله کنم. Yes, ladies and gentlemen, trust is the fundamental currency بله خانم‌ها و آقایون، اعتماد اون واحد پول بنیادین هست که of commerce. در تجارت وجود داره. Think about if we just stopped trusting all companies or governments. فکر کنید، یه لحظه تصور کنید ما همین الان هممون به هیچ شرکت و هیچ دولتی دیگه اعتماد نداشته باشیم. Commerce would come to a bit of a halt. بیزنس ها متوقف خواهد شد. Now, trust itself is very delicate. اما اعتماد به خودی خود بسیار ظریفه. It's poignant. It's close to us. It's easily breakable. خیلی حساسه، خیلی راحت میشکنه. And yet somehow we're able to trust each other and transact $100 trillion a year. اما دقت کنید به این که با وجود اینکه خیلی حساسه، شکوندنیه، یعنی سری میشکنه، ماها قادر شدیم، انسان‌های بشر در انسان‌های کره زمین، سالیانه 100 تریلیون دلار رو هم معامله کنن بر مبنای همین اعتماد. Between the 7 billion of us on this planet. ما 7 میلیارد آدمی که الان دیگه 8 میلیارد تو کره زمین هستیم. این ویدیو مال 4-5 سال پیشه. This little delicate thing called trust, somehow or the other, we're able to do it this many times per year. فکر کنید همین نکته خیلی حساس و ظریف به معنای اعتماد، همین چیزی که داریم روش صحبت می‌کنیم، اعتماد، 100 تریلیون دلار معاملات در یک سال داره رقم میزنه. Fact is, we manufacture that trust in order to transact. و ما زمانی که می‌خوایم با هم دیگه معامله داشته باشیم، اون اعتماد رو تولید می‌کنیم. Somehow or the other, we در حال به یه شکلی اون رو ایجاد می‌کنیم. manufacture trust. When I exchange my hard-earned dollars with you for a good or a service, I have to trust you and we وقتی من اون پولی که به سختی در تجارت به دست آوردم رو میام به شما میدم تا از خدمات شما یا از کالای شما استفاده کنم، یه جورایی به شما اعتماد کردم. manufacture that trust. این اعتماد رو یه جوری، حالا هر راهی، با هم دیگه ایجاد میکنیم هر زمانی که میخوایم معامله بکنیم. Let's talk a little bit about the manufacturing of that trust. ما میخوایم راجع به تولید اون اعتماده کوچولو صحبت بکنیم الان. I'm going to use my Slim Shady voice. Anybody here knows Eminem? میگه من میخوام صدای سلیم شیدی که از خواننده‌های توی برنامه تالنت رومانیا، یه شخصی هست که حالا این شخص این کارو میکنه، این همون رو در واقع اینجا
اداشو در میاره و میگه که من میخوام ادای اونو در بیارم. آیا شما اونو میشناسیدش؟ Will the real Slim Shady please stand up? Let the oversimplification begin. میگه که با این شکل میگه که الان میخوام اوور سیمپلیکیشن کنم، میخوام مسائل رو انقدر ساده کنم که شاید اگر یه فرد متخصص اینجا باشه بگه تو چی داری میگی، ولی هدف من اینه که آدما کامل متوجه بشن منظور من چیه. Let's talk about how we manufacture trust today. In order to talk بیایید با هم راجع به این صحبت کنیم که چجوری ما تو این دور زمانه اعتماد ایجاد میکنیم بین خودمون. about trust so that you can really get a sense as to what I mean by blockchain is going to change the way we trust. و این کمک میکنه به شما که حالا شما متوجه بشید که بلاکچین چجوری میخواد نسبت به مقوله اعتماد بین ما آدما به ما کمک کنه. Let's imagine that we're about to buy a house. فرض کنید شما میخواید یه خونه بخرید. Now, we have invented this thing in society called the ledger. اما یه چیزی رو ما توی جامعه با همدیگه همگی با همدیگه قراردادی حالا ایجاد کردیم، بهش میگن لجر. لجر مثلا شما فرض کن اون حساب کتابا رو می‌نویسی، آرشیو ورود و خروج ها، این بهش میگن لجر. فرض کنید یک لجر میتونه این باشه، تمامی حساب کتابایی که ورود و خروج پول به یه حسابی بوده میشه لجر اون. No, not heat ledger. میگه منظورم هیت لجر نیست، یک بازیگر استرالیایی هست. The ledger, like bookkeeping, entries, debits and credits. And the ledger is the fundamental way that we go about storing information about transactions today. For this house, for example, if we و این لجر در واقع اطلاعات رو اونجا ذخیره میکنه. needed to get a record of who owns this house and فرض کن شما این خونه رو میخواید بخرید امروز، قطعا نیاز دارید بدونید که صاحب این خونه کیه، what happens to it. We would store that information و چه اتفاقاتی برای این خونه افتاده. قطعا این رو میان و یه جای آرشیو میکنن. مثلا اولین بار این خونه به عنوان اولین رکورد به اونر شماره یک، به صاحب شماره یکش مثلا یه اسمی در واقع اون فروخته شده در سال 1976. in a ledger that looks like this. First, the house is built. قدم دوم $20,000 روی خونه در واقع نوسازی انجام دادن در سال 1980. Then it's constructed and there is some changes that go with. بعد اینکه بتونن این رو اکستندش کنن، یه طبقه مثلا بهش اضافه کنن یا به حال یکم بزرگترش بکنن، این اجازه صادر شده در سال 1980 بازم. It had some violations here and there, but eventually would. همینجور اتفاقاتی که واسه این خونه افتاده رو پشت سر هم نوشتن، یه گزارشی از روز اول این خونه تا الان، این میشه لجر این خونه. Be able to get a record of this house before we buy it. Anyone here? در واقع شما قبل از اینکه خونه رو بخرید شما اینو میبینید که خیالتون راحت باشه این خونه از دست کی به دست کی انتقال بده، چه اتفاقاتی افتاده و. Ever bought a house or sold a house? How long does it take? شماهایی که اینجا هستید آیا تا حالا خونه خریدید یا فروختید؟ میتونید بهم بگید چقدر زمان میبره تا این کار انجام بشه؟ To get this information. که این اطلاعات رو بگیرید ابتدا. You have to go to a title company. شما باید به شرکت اسمش هست توی حالا امریکا تایتل کمپانی. یه سری شرکتایی هستن که اینا رو چک میکنن براتون که این خونه صاحبش کیه. 2 نفر نه ادعای مالکیت کنن. تو هر کشور این چیزا وجود داره ولی اسم‌های مختلفی داره. 30% of the titles in the United States have errors in them. میگه که 30% شرکتایی که توی امریکا الان مسئول این کار هستن، یعنی آرشیو کردن اطلاعات، تو اطلاعاتشون غلط هست. The problem with the ledgers that we use today, مشکلی که این سیستم که ما امروز داریم استفاده می‌کنیم داره اینه که which we depend on to trust many things, not just houses, is that someone as easily as they can write a record on the ledger, they can delete a record. میگه مشکل اینه که تو این لجرها یا تو این سیستم نوشتن اطلاعات یه نفر خیلی راحت میتونه یکی از این خط‌ها رو پاک کنه. همونطور که میتونه یه خط بنویسه، یه خط میتونه پاک کنه. Can you imagine buying a house and you go to the homeowner and they go, yes, of course, here's the title. I've kept all the records of the title. Please have it. فرض کن شما میرید یه خونه رو می‌خواید که بخرید، میگه اوکی بفرمایید من همه گذشته این خونه رو اینجا نگه داشتم، بفرمایید میتونید یه نگاهی بهش بندازید، همه مثلا سندهای گذشته اتفاقاتی که افتاده. Would you trust them? میگه آیا شما اعتماد خواهید کرد با توجه به اینکه میشه دستکاری کرد؟ خب نه، نمیشه اعتماد کرد. No, because the information can be tampered with. اون اطلاعاتی که اونجا هست میتونه دستکاری بشه.
The ledgers that we use today to transact with, whether it's a house, a car, the rights to some piece of art. حالا اون سیستم لجری که امروز ما داریم استفاده می‌کنیم منظور همین آرشیو کردن اطلاعات و رکوردهای یک گذشته یک خونه، ماشین، یک اثر هنری. Someone who owns a piece of intellectual property or a patent کسانی که پتنت میکنن یک اختراعی رو are tamperable. اینها همه تمپربل هست، همه قابل دستکاری. You can tamper with them. And what makes it worst is not only are they tamperable as in you can remove a record, you could also add a record. و چیزی که بدترش هم میکنه این که نه تنها تو میتونی یکی از این خطا رو پاک کنی که از این اتفاقاتی که واسه این خونه یا ماشین داده میتونی پاک کنی، میتونی چیزی اضافه کنی. Or edit record. As you can see here, that chimney violation that happens to this house somehow magically is now در واقع اینجا chimney violation یعنی طرف توی ساختن خونهش دودکشش رو خلاف کرده بوده. فرض شهرداری مثلا میاد میگه این خلافه. حالا مینویسه ثبت میکنه. حالا فکر کن شما وقتی میتونی دستکاری کنی اونو پاک میکنی فقط به جاش مینویسی که یک سیستم دودکش جدید. بنابراین نه تنها میشه پاک کرد میشه حتی اطلاعات اشتباه به جاش گذاشت. a new chimney. I bet you'd be paying a price you don't want to pay for that. اینجاست که شما قیمتی رو پرداخت میکنید واسه اون خونه که اگه میدونستید واقعیت چیه هیچ وقت پرداخت نمیکردید. So we have this capability called a ledger. We use it, it's tamperable, and we could trust a little bit. میگه خب ما این داستان رو داریم، این ثبتایی که میکنیم اینور اونور توسط یه سری شرکتایی که حالا دولتی ان یا از سمت دولت مشخص میشن، اوکی میشه باش دستکاریشون کرد، یه کوچولو میشه اعتماد کرد. این اوضاع احوال ماست. But we're sort of in this state of commerce where we have to trust but verify. میگه ولی ما الان توی دور زمونه از یا حالا نقطه‌ای از تجارت هستیم که اوکی اعتماد میکنیم حله ولی باید وریفایش کنیم، باید راست آزماییش هم بشه کرد. Anybody knows who said trust but verify? کسی میدونه کی گفت اعتماد کن ولی راست آزماییش هم بکن؟ All right, good. We'll add it to the comment section as well. Okay? The truth is today, اوکی اینو میتونید اضافه کنید به اون قسمت کامنت ها. as a civilization, when we start companies or we start transactions, we start with an automatic assumption that the counterparty cannot be trusted. میگه امروز وقتی شرکتی رو ما شروع میکنیم، زمانی که میشینیم حساب کتابش رو مینویسیم، سایتش رو مینویسیم، میخوایم نحوه معاملاتش رو بنویسیم، سیستماش رو چیز کنیم، جوری اینو مینویسیم پیش‌فرضمون اینه که آقا به نفر مقابل تو نمیتونی اعتماد کنی. فرض کن شما میخوای یک شرکت خلق بکنی و تو این شرکت حساب کتاب هست، افراد میخوان چیز میز بخرن، شما یه جوری این ساختار رو میچینی کنارم که پیش‌فرض اینه تو نمیتونی به اون مشتری اعتماد کنی. بنابراین تو باید اول پولشو بگیری، اون باید پرداخت کنه، تو بعد جنسشو بفرستی. مثلا اگر فروش آنلاین داری. بنابراین این شکلیه داستان امروز ما. When we start companies or we start transactions today, وقتی ما یک معامله تجاری رو شروع میکنیم یا یک معامله مالی رو شروع میکنیم، we start with the automatic assumption با این پیش‌فرض اتوماتیک تو ذهنمون شروع میکنیم که that the counterparty cannot be trusted. It almost سمت قضیه اون فردی که طرف مقابل ما هست قابل اعتماد نیست. feels normal to us. Kind of feels like, oh yeah, I mean, why این کلا نرماله برای ما. یعنی این همه میگیم اوکی بله دیگه. would we not do that? What does it have to be that way? It's just something that we've become accustomed to. And the way we've gone about it is we establish these things called intermediaries. کاری که ما کردیم تو دنیای امروز اینه که یه سری واسطه ها ایجاد کردیم. intermediaries یعنی سری واسطه ها. دلال. It's a fancy word for middlemen and middlewomen. کلمه قلم به سلامه به جای اینکه به طرف بگیم دلال اینو گذاشتیم وسط یا حالا آدم وسط. Intermediaries. These are entities that are responsible for keeping a centralized copy of the ledgers. اینها اون وسطه هستن. مسئولیتشون اینه که به شکل centralized یعنی همه چیز دست خودشونه و خودشون میتونن بالا پایین کنن، دسترسی دارن، میتونن دستکاری کنن و اینها اطلاعات رو نگه می‌دارن اونجا. In all of commerce, and they facilitate the brokering of the relationship between those who are looking to trust and those who are looking to be trusted. و اینها میان
میانجی میشن بینه یا پل ارتباطی میشن بین آدمایی که میخوان اعتماد کنن و آدمایی که میخوان بهشون اعتماد بشه. اینا میان وسط و اینو اوکی میکنن. Examples of intermediaries are things like banks. مثلا بانک ها یکی از اون دلالای وسط هستن که در واقع این کارو برای بشر انجام میدن. The Department of Motor Vehicle, it's a great intermediary. Department of Motor Vehicle DMV. مثلا شما ماشینی که میخوای خرید فروش کنید، حالا هر کشوری توی دنیا این یه قوانین داره، شما یه اداره‌ای میرید و اونجا یه سری مدارک میگید که این ماشین مال اینه، امروز مثلا اون روز اومده اون روز رفته، یه سری مدارک داره. For identity. Mortgage, title companies. Title companies، حالا شرکتایی که اون وسط هستن و یه سری چیزا براتون تایید میکنن. Credit reporting agencies. Credit reporting agency، آژانسایی که اعتبار رو در واقع اعتبار یک نفر به یک فرد اعتبار میدن که تو مثلا میخوای چکش رو قبول کنی، ما از بانک میگیریم ما، ولی خب بانک یک سیستم وسط دلال اومده وسط که من میخوام به اون آدم اعتماد کنم، اون آدم میخواد چک به من بده، من و اون آدم میخوایم به هم دیگه اعتماد کنیم. اعتماد رو این دلال که بانک هست مثلا یه گزارش از بانک میگیریم ما. These are all intermediaries. This is just a small example of the intermediaries that we deal with today. And the reason why we deal with them is because we simply can't trust the ledgers that we have. Now, the intermediaries don't actually get us all the way there. ولی این واسطه ها ما رو دقیقاً، یعنی شیشتونگ چارگوشه دلمونم خیالمون راحت نمیشه. فرض کن سمت چپ زیرو تراست هست، یعنی هیچ اعتمادی ندارید. سمت راست abundant trust، یعنی fully trust دارید، شما کاملا اعتماد دارید. کاری که اونا میکنن یه کوچولو اعتماد شما رو میتونن اوکی کنن. If you think about operating in zero trust, which commerce would come to a stalling halt, اگر نقطه صفر اعتماد باشه که هیچ معامله اتفاق نخواهد and abundant trust, the intermediaries kind of get us to a point این دلالا ما رو اون سمت چپ اون حالت قرمزه تا این حد میارن جلو where we can manufacture some and the rest of it و اون بقیه میشه همون جای خالیه، اون گپ اعتماد comes from the gut. The اون تیکر دیگه هر کسی تو دل خودش اعتماد میکنه. fact is, commerce and the state that it is in today, we sort of exist in this trust gap. Now, I should remind you, تو دوره تجاری امروز، تو دنیای تجارت امروز ما تو همین گپه ایم الان. The oversimplification is still happening. دوباره اعلام میکنه که ما همه چیزو خیلی داریم ساده میگیم و همین کسانی که تخصص دارن بهشون بر نخوره یا نخوان بیان وسط نظر بدن. let's talk a little bit about blockchain to get a sense as to what blockchain is. بریم راجع به بلاکچین صحبت بکنیم و اینکه یه حسی به دست بیاریم نسبت به اینکه بلاکچین چیه واقعا And what it does. و چی کار میکنه برای ما. As you would imagine, blockchain has a ledger as well. Now, اما اولین قدم بلاکچین یه لجر داره و لجر منظورش همین آرشیو تمام اطلاعاته. یک برگه کاغذ داره که تمام اطلاعات از روز اول تا آخر نوشتن، به این میگن لجر. گزارش هست، یه گزارش داره. برای این بلاکچین پر از گزارشاته، یه چیزیه که حالا راجعش ما هم صحبت the blockchain ledger is an epic upgrade on the ledger that we have today. و این گزارشی که اینجا هست فرقش با گزارشی که شما توی ثبت احوال یا اداره راهنمایی، اون اداره که مربوط به ماشین هست یا حالا ثبت املاک یا هر چیزی، شما اونجا هم میرید گزارشات میگیرید، میرید یه سری خیلی کلمات یادم رفته، مفاسا حساب بود چی بود، یه سری چیزایی میگیرید، چه گزارشایی میگیرید. فرق این گزارشی که بلاکچین به شما میده با اون گزارشی که اونها به شما میدن اینه که این گزارش واقعاً پیشرفته تره. There's a couple of things that are very, very interesting about it. یه چیز جالبی داره که اینا رو براتون میگم. First thing that's interesting about the blockchain ledger is every record that's written on a blockchain ledger has a unique key that goes with it. Now, you don't need to get into the details اولین نکته of cryptography or که هر خطی که اونجا نوشته میشه، هر اتفاقی رو که تو اون گزارش میارن، مثلا امروز این ماشین خریده شد،
حتما کدگذاری میشه و یک رمز براش گذاشته میشه. میگه من نمیخوام وارد فضای رمز و نمیدونم هر اطلاعات حرفه‌ای که اونجا تخصصی داره واردش بشیم. فقط بدونید که هر خط گزارشی که اونجا مثلا یک دودکش اضافه شد، یه دونه رمز اونجا، یک عدد رمز اضافه میشه. hash keys, etc. Just trust me when I tell you that there's a really, really awesome, unhackable key that's in every record on a blockchain. فقط به من اعتماد کنید که بهتون میگم که هر چیزی که نوشته میشه تو اون گزارش یه دونه رمز براش گذاشته میشه. اون رمز نه قابل دستکاری نه حالا هک هم نمیشه کرد. یعنی خیلی اون رمز مثلا خفنیه. The other thing that happens to blockchain اتفاق دیگه که تو بلاکچین میفته اینه که is that every record is written and stamped by the trusted party that wrote that record. و هر رکوردی هم که نوشته میشه مهر و موم میشه توسط اون فردی که قابل اعتماد هست و اون رکورد رو نوشته. Aha! You can see how this is a little bit different from the حالا شما میتونید تفاوت‌ها رو حس کنید. crappy ledger we use today. نسبت به اون لجری که یا اون گزارشاتی که گزارشات مسخره‌ای که شما تو این ادارات و اینا میتونید ببینید. Isn't it? Here's the major invention. When the next record is written, اما اون اختراع خیلی خیلی فوق‌العاده اینجاست. زمانی که اتفاق بعدی میاد تو این گزارش اضافه میشه، everything from the first record, including the key and the contents of the second record, is put into that formula and out comes رمز جدیدی به این اضافه میکنه که تو این رمز جدید اطلاعات خط قبل و حالا رمزش به اضافه اطلاعات این خط همش تو این رمزا آورده شده. یعنی این کلید رمز جدیده همه چی از قبل تا امروز هم توش هست. a key for the second record. You can see there's some dependency now. یعنی شما وابستگی میبینید اینجا. When the third record is written, the third record, the same thing happens. وقتی سومین خط نوشته میشه، یه گزارش جدید مثلا خونه ساخته شد، فروخته شد، خراب شد. این خراب شد که میاد اینجا نوشته میشه، اطلاعات ساخته شد، تغییر پیدا کرد، دودکشش همه به شکل رمز تو این رمز این هم میاد. All of the contents of record number 1, including the key, and the contents of record number 2, including the key, goes into the formula and out comes a key for the third record. بنابراین رمزی که به خط سوم میدن همه چیز تا اون روز تو این رمزه هست. اگر کسی اومد دست زد چیزی رو توی قبلیا 100 جا داد میزنه اون موقع، چون تو این رمزه اون اطلاعات هست. تو رمز قبلی تا اون موقع دوباره هست. تو هر کدوم از این خطا هر چیزی تا امروز هم بوده تو اون هست. ولی کسی نمیتونه دست به هیچ کدوم بزنه. You can see how the dependency from one record to another is different from what we do today. Now, اینجا میتونید ببینید که توی گزارشی که دست‌نویس امروز توی شرکت‌های مختلف، کشورهای مختلف داره اتفاق میفته، یه نفر خطش رو دودکشش عوض شد، دودکشش بهتر شد، دودکشش خلافی داشت. این ستاره میتونه جاش عوض کنه، هیچ جا هم چیزی دیگه نیست. ولی وقتی که تو سیستم جدید همه این خطا به هم وصل باشن، کسی دست به یکیش بزنه همه چی به هم میریزه. بنابراین خیلی ساده میشه فهمید. again, we're in the oversimplification zone. فقط بگم که ما خیلی داریم مسائل ساده سازی میکنیم برای There's going to be فهمیدن. a lot of comments about cryptography and hash keys. Yes, all that is important, but this is the fundamental difference. And this happens on and on و این جریان ادامه داره. and on and on. Essentially, technology making sure that every single record, we can see who wrote the record, ما در هر خط میتونیم اینو بفهمیم که کی we نوشته. can add a key to that record, ما میتونیم نسبت به اون یک رمز بذاریم. and we can build dependencies between one record ما میتونیم بین این اطلاعات در واقع دیپندنسی ایجاد بکنیم، وابستگی ایجاد to بکنیم. another. Essentially, chaining مثل یک زنجیر همه چیز به هم وصله. all of the records together. همه اتفاقات رو در قالب یک زنجیر به هم وصلش میکنیم. Aha! Now you see where the word chain comes from. حالا متوجه شدید که توی کلمه بلاکچین این کلمه چینش که به معنای زنجیر هست از کجا آمده؟ بلاک هایی که
مثل حلقای زنجیر به هم وصل شدن. In blockchain. And here's what happens. If someone that doesn't like that failed chimney inspection decides to remove that, و اگر کسی اونجا بود که اون دودکشی که مثلا مشکل داشته رو خواست از بین ببره اونجا پاک کنه، very quickly with an algorithm, you can apply it and look at the information and recognize that it was tampered with. شما خیلی ساده میتونید یه نگاه بندازید و سیستم و اون الگوریتمش خودش بهتون میگه که یکی اینجا دستکاری کرده. That is the difference between how we exist today as commerce and how we will exist tomorrow. این تفاوت بین دنیای امروز ما هست که چجوری داریم به هم اعتماد میکنیم روی این شرکت‌های وابسته یا کسانی که در واقع مرجع اعتماد هستن بین ما و دنیایی که 40 سال دیگه یا 10 سال دیگه یا سالهای دیگه خواهد بود، سال آینده خواهد بود. In the future. Essentially, we're in a world where we can start to take advantage of a ledger that is immutable. ما در دنیایی الان زندگی میکنیم که میتونیم بهره برداری کنیم از یک لجری که از یک گزارشی که غیر قابل دستکاریه. Meaning, yes, you can mess with it, but میتونی باش دستکاریش بکنی ولی it's really easy to tell the ones that were tampered with as خیلی ساده رو میشه. opposed to the ones that are not tampered with. Now, blockchains usually exist in what is called communities. اما بلاکچین معمولاً توی کامیونیتی ها وجود داره. What you find is that participants that operate in an industry و این کسانی که شرکت میکنن تو اون کامیونیتی will all operate on the same chain همه اونها روی یک چین خواهند بود، روی یک زنجیر خواهند بود، روی یک شبکه خواهند بود. so that each participant in that industry has a copy of the این هر کسی که تو اون کامیونیتی، تو اون خانواده، تو اون گروه هست، یک کپی داره از همه چی information so they can write to the ledger with each other. که میتونن توی فضای بلاکچین در واقع رد و بدل کنن. Now, this helps the sharing, this helps the transaction throughput, etc. شیر کنن، ترانزکشن ها اتفاق بیفته، مبادلات اتفاق بیفته، معاملات اتفاق You بیفته. could call this the real estate chain, if I may. We're still talking about that house that we're buying. Obviously, there's going to be health فرض کنید این در واقع یه بلاکچینیه که برای املاک ما طراحی کردیم. care chain, there's going to be financial services chains. They'll be all in همه جور بلاکچین اینجا اضافه، در واقع هر جایی که نیاز به اعتماد باشه شما میتونید بلاکچینش رو داشته باشید. حتی تو این جریان‌های اخیر که تو ایران پیش اومد یه سری افراد بودن که پیشنهاد یا تا خیلی جاها این پیشنهاد داده شده که دولت بلاکچینی در واقع ایجاد کنیم و طی اون دیگه کسی نمیتونه برانک داشته باشه، کسی نمیتونه پارتی بازی کنه، چون همه چیز همین شکلی، نیاز نیست کسی به کسی اعتماد کنه، چون اعتماد اونجا ایجاد شده و در واقع ماشین به ما اعتمادو نشون میده، کسی دیگه نمیتونه دست بزنه و این در واقع صحبتایی که تو دنیای امروز داره میشه. industry chains, and eventually we'll see a chain of chains. Now, if someone happens to interfere with one of those ledgers, let's say something happens, a consensus algorithm حالا اگه یه نفر بیاد، این همون زنجیره است، با یکی از اون مثلا این تصویر کوچیکه مال من بوده، من اومدم یه کاری کردم، دستکاریش کردم، اتفاقی که میفته اینه looks at all the rest of ledgers and says, hey, you're the one that's out. اتفاقی که خود این سیستم بلاکچین انجام میده اینه که میگه ها مال تو با همه فرق میکنه، تو اخراج میشی، تو از اون حذف میشی و یک کپی درست مثل بقیه جایگزین میشه. And it gets replaced by a copy of those that still has the good information. New blocks of transactions appear. و بلاک های جدید ایجاد They میشه. get written on top of the collection of ledger. باز هم همه چیز کپی میشه برای همه که همه یه نسخه از اون اصل رو دارن. اینجا اگه دقت کنید بیلدر سازنده، اونر مالک، آرکیتکت معمار، ریل استیت حالا همون املاکی ها، گاورمنت دولت، دوباره ریل استیت، کانترکتور، حساب طرف قرارداد، اینشورنس بیمه، همه آدمایی که تو این صنعت مثلا صنعت ملک و ساخت و ساز و اینا با هم هستن کار میکنن، این شکلی میتونن اعتماد رو بین خودشون قفل کنن. دیگه کسی نمیتونه با کسی بازی کنه. Blocks of transactions appear, they get written on top of it, and eventually we get into a situation where what you're looking at is what is called a distributed immutable. و در نهایت اتفاقی که میفته اینه که یک در واقع حالت لجری داریم که همه اطلاعات پخش بین همه نسخه‌شو دارن
فرض کن ساعت، شما رو موبایلتون ساعت رو دارید، یکیمون نمیتونه بیاد ساعت رو اشتباه بگه و در واقع اصرار کنه که بگه ساعت مثلا الان اینه. شما همتون ساعت داریم روی گوشم، یا نه ساعتی نیست، تو اشتباه میکنی، این آدم سریع اوت میشه. فکر کنید یه همچین اتفاقی. Ledger. I want to pause and make sure we take inventory. یه کوچولو میخوام ثبت بکنم، توقف کنم و مطمئن شم که مطالب رو We گرفتیم. talked about inventions, ما در رابطه با اختراعات صحبت کردیم، large paradigms, های بزرگ، پارادایم های بزرگ صحبت کردیم، trust, a trust gap, how تراست گپ یا اون جای خالی اعتماد صحبت کردیم. we bridge that trust gap today چجوری اون جای خالی اعتماد رو دنیای امروز با بلاکچین داریم پر میکنیم، with ledgers that we can tamper with, and now we're looking at با لجر هایی که یا با گزارش هایی که کل بلاکچین خیلی ساده اینه، یه گزارشه که کسی نمیتونه دستکاریش کنه. a completely different ledger, one that is immutable, shared across organizations that operate on a specific chain, and now distributed. If you look on the left side of this حالا مقایسه میکنه سیستم گزارش های دنیای امروزمون رو با گزارشی که توی بلاکچین باشه. توی بلاکچین سمت راستی است، immutable یعنی غیر قابل دستکاریه، distributed همه دارن، همه دسترسی دارن، یکی نمیتونه به دروغ بگه. trusted 100% قابل اعتماده. immediately recorded در لحظه همه چیز آنلاین اتفاق میفته و ثبت میشه. and easily available در دسترس همه هم هست. حالا سیستمی که الان تو دنیای امروز وجود داره tamperable یعنی در قابل دستکاری، centralized دست یه نفریه که اون آدم اگر فاسد باشه میتونه همه کاری باش بکنه. trust but verify اوکی مجبوریم اعتماد کنیم، اینجوری اعتماد میکنیم ولی باید واقعا بازم راست آزمایی بشه. require slow intermediaries و اون وسط هم نیاز به یه سری آدمایی هست، یه سری شرکتایی هست که اینها بسیار هم زمان برن، طول میدن همه کارا رو و در واقع به هر حال با اونا دلال هم هست. chart, you see a state of commerce that uses ledgers that are tamperable, requiring intermediaries that own a centralized copy of it, that broker the relationship between those who are looking for trust and those who are looking to be trusted. And as a result, we live in this trust gap. On the right-hand side of this is a different view of commerce, a view of commerce where information can be trusted. در سمت راستی به اطلاعات میشه اعتماد کرد. همین الان یک کوچولو مثالش تو کشور خودمون به عنوان یک ناظر سوم در واقع واقعا نمیشه اعتماد کرد دیگه، چون ساختار این شکلیه. حالا همه جای دنیا همینا، همه جای دنیا، به خاطر اینکه هیچ چیزی برای تضمین اعتماد نیست. ما دستگاهی نداریم که اعتماد رو درست کنه. بلاکچین اینو درست میکنه. من مطمئنم که هر کسی کوچولو حس کرده باشه موضوع رو میدونه چقدر مهمه و چقدر آینده دنیاست. And available in real time. Now I want you to think about this house that we were buying. به مثال خونه برگردیم. Can you imagine if the information about the ownership rights of this house was written on a blockchain? فکر کنید اطلاعات مربوط به این خونه روی یک ساختار بلاکچین نوشته شده بود. یک کوچولو بریم جلوتر. فرض کنید یک املاکی وجود داره که بیزینسش رو با شما بر مبنای ساختار بلاکچین انجام میده. How much time would that take out of چقدر زمان کمتر میشه؟ the process to get the title information right? How much friction would it take out? چقدر استکاک حذف میشه؟ And how much fraud چقدر دغل‌بازی و کلک حذف would میشه؟ it take out? Much less the cost. جدا از بحث هزینه که چقدر کم میشه. This is the power of blockchain. Now, قدرت بلاکچین هست. we saw that in the large paradigms that we looked at, we این تغییرات بزرگی که پارادایم های بزرگی که توی تاریخ اتفاق افتاده رو با هم نگاه کردیم. saw things like the printing press مثلا ماشین های چاپ destroy those organizations that were only anointed with knowledge. چه اتفاقی رو رقم زد ماشین های چاپ؟ این قسمت ترجمه خیلی مهمه. درسته اومد سی گپ رو پر کرد ولی از طرفی اون آدمایی که به شکل خاص امتیاز داشتن که در دسترسشون اون اطلاعات باشه، این اومد و نابودشون کرد. We saw the combustion engine destroy ماشین موتور احتراق در اون سوز، حالا combustion engine موتور کلن things like colonialism and استعمار رو نابود کرد، بردهداری رو نابود کرد. slavery. We saw the internet come in and destroy brick and mortar companies. بحث اینترنت وقتی اومد
شما حالا دیدید شرکت هایی که مکان داشتند چجور اونها رو زد ترکون. حالا هر کسی آنلاین بیزنسش رو انداخت و آنلاین چقدر سود کرد. شرکت هایی که آنلاین نداشتن همشون یا نابود شدن یا اصلا خیلی از شرکت های بزرگ اینا کلا اومدن آنلاین شدن. What we're looking at today is a new invention called blockchain و امروز در رابطه با اختراعی صحبت می‌کنیم به نام بلاکچین that changes the way we trust. که تغییر میده نحوه اعتماد کردن رو بین آدم‌ها. And I believe trust companies are going to destroy at a minimum these intermediaries. و من اعتقاد دارم که همه این دلال‌ها مینیمم اتفاقی که خواهد افتاد این ساختار اونا رو نابود خواهد کرد. این مینیممشه ولی خب خیلی بیشتره. We will simply trust in a different way. ما به یه شکل دیگه اعتماد خواهیم کرد. مثل به یه شکل دیگه اطلاعات یاد گرفتیم، ماشین چاپ اومد. به شکل دیگه کار کردیم، کارهامون رو انجام دادیم وقتی که ماشینالات اومد. مثل اینکه یه شکل دیگه با هم حرف زدیم، ارتباط برقرار کردیم وقتی اینترنت اومد. امروز هم وارد فضایی شدیم که به شکل دیگه به هم اعتماد خواهیم کرد. The human experience is going to change as fundamentally as it changed. و تجارب انسان‌ها به شکل بنیادینی تغییر خواهد کرد، همونطور که توی تغییرات قبلی اتفاق افتاد. From the printing press, from the combustion engine, and from the creation of the internet. I'll use my Slim Shady voice again. من دوباره صدای استیم شیدی M&M استفاده میکنم. This is the official end of the simplification. ساده سازی تمام شد. So where do we go from here? خب از اینجا به بعد کجا میریم؟ The reason why blockchain is so interesting to me, دلیل اینکه بلاکچین خیلی جالبه برای من and why is it that I continue to study it and participate in it, و دلیل اینکه من مدام مشغول مطالعه و حضور توش هستم is that trust gap that we talked about به خاطر اینکه اون گپ اعتماد یا اون جای خالی اعتماد بین ماها is actually increasing. در حال بزرگتر شدنه. We are transacting with more things in more ways than we ever have. ما با افراد بیشتری یا با چیزهای بیشتری معاملات خیلی بیشتری رو نسبت به قبل داریم و هم با افراد بیشتری، هم معاملات بیشتری، هم حتی حالا با ماشینالات و با سایت و با اینها در واقع داریم معامله میکنیم. If you look at this concept of sort of zero trust and abundant trust, you can see that need to trust is actually stretching out to the right. و میگه اگه به این نمودار نگاه کنید این نقطه abundant trust داره همین جوری به سمت راست حرکت میکنه، برای این اون گپه و جای خالی اون اعتماده همینجور داره بزرگتر میشه. Today you not only transact with human beings, you transact with machines. You transact with smart devices. شما امروز با ماشین‌های هوشمند یا با ابزار و وسایل ماشینالات هم دارید حالا وارد معامله میشید. اون سمت یک ماشینه در واقع. And all of these things we need to start to figure out how to trust them properly. و همه اینها رو ما باید شروع بکنیم به اینکه یاد بگیریم چجوری میتونیم اعتماد کنیم بهشون. Now blockchain changes two other things بلاکچین دو تا چیز دیگر هم تغییر میده. that I'm particularly interested in. هم جالبه. One is in the area of identity. مورد اول بحث هویت هست. When I think about identity, I'm not just thinking about McLovin from Superbad. و میگه وقتی بحث آیدنتیتی و هویت میکنم منظورم یه فیلم سینمایی هست یه نفری توش کارت فیک داره، میگه راجع به اون نیست، در واقع کار فان میکنه، جوکه، خوشمزه بازی در میاره این آقا. I'm not just thinking about this 24-year-old organ donor from Hawaii. I'm talking about the 12 million cases in the United States where there's identity fraud. میگه من راجع به اون 12 میلیون آدمی صحبت میکنم توی امریکا که هویتاشون در واقع فیکه. That is the first area where the trust gap is expanding. و اینجا جاییه که اولین جاییه که جای خالی اعتماد داره هی بزرگتر و بزرگتر میشه، این جای خالیه داره وسیع‌تر میشه بخاطر اینکه 12 میلیون نفر اونجا با آیدی فیک دارن کار میکنن. The other area that I'm talking about is all the new devices that are coming online that we همه اون وسایل جدیدی که دارن وارد فضای آنلاین میشن also have to trust, not just human beings. اونها هم باید یک پروسه‌ای براشون ایجاد کنیم که بشه بهشون اعتماد کرد، نه فقط انسان‌ها. I think the last prediction that I saw was that by 2020 we will have 7 times more smart devices. آخرین گزارشی که در رابطه با تولید گوشی‌های هوشمند، موبایل‌ها، حالا این ابزارالات این شکلی دیدم، گفته بود که تا 2020
7 برابر تعداد انسان‌های کره زمین ما از این وسایل خواهیم داشت. Then we have human beings in the world. That's about 50 billion smart devices in 50 میلیارد وسیله هوشمند 2020 that we will transact with, که ما باهاشون معامله خواهیم کرد that we will have to trust. و ما مجبور خواهیم بود بهشون اعتماد کنیم. And this is what I mean by the trust gap is expanding. و این منظور منو کامل برای شما باز میکنه که منظور من چی از این که این جای خالی تراست و اعتماد داره هی بزرگ و بزرگتر میشه. The other area where the trust gap is expanding is in reputation. مورد بعدی توی سوابق هست. When you talk about reputation, I'm not just talking about that phantom Yelp reviewer that you see that writes a restaurant about how there was 5 shrimp in the meal as opposed to 6. That was the میگه راجع به اون فان حالا یه سری جوک این وسط میاره. آدمی که یک ریویو گذاشته این که رفتم فلان رستوران 5 تا شریمپ میگو بعد توی پشت خانم بود 4 تا گذاشت صحبت نمی‌کنه. supposed to be there. I'm not just talking about those people. I'm talking about the 250,000 rides a day that's happening between Uber and Lyft. هم در رابطه با 250,000 سفری که بین اوبر و لیفت این شرکتایی که حالا این کار انجام میدن دارن اتفاق رقم میزنن راجع به اونا صحبت میکنن. I'm talking about the 100,000 transactions on Etsy. 100,000 معامله‌ای که در سایت اتسی مثل سایت آمازون هست. حالا یکم متفاوت‌تر البته. اون 100,000 تا در روز معامله‌ای که آدما دارن با اون سایت میکنن صحبت. I'm talking about the 150,000 rooms that are rented per night on راجع به 150,000 اتاقی که هر شب توی Airbnb داره اجاره داده میشه صحبت. Airbnb. These are all reputational opportunities that we continue to manufacture trust with our gut, putting اینها همه سوابقی است که ما با اعتماد همینجوریمون یعنی اعتماد میکنیم دیگه داریم ایجاد میکنیم ourselves at risk. و این ریسکه. This is what I mean by the trust gap is expanding. این در واقع منظور منو خوب میرسونه که چجوریه که فضای جای خالی این اعتماده داره هی بزرگ و بزرگتر میشه. To the extent that when I think about blockchain, I don't only think about blockchain replacing intermediaries, I think about blockchain creating trust companies that will replace just about every company in the world. میگه بحث این بلاکچین این نیست که فقط بیاد جای این دلالا رو بگیره. بلاکچین شرکت‌های قابل اعتماد ایجاد خواهد کرد که این شرکت‌های قابل اعتماد تراست کامپنی اسمشو میذاره جای شرکت رقباشون رو خواهند گرفت. If there's one thing that you remember from this talk, اگر یه چیزی قرار از این صحبت من و این ویدیو یادتون بمونه اینه که just remember that I love tangerines. اینو یادتون بمونه که من عاشق نارنگیم. Now, I love tangerines, but I happen to have an allergic reaction to the chemicals that are put in non-organic tangerines. حالا عاشق نارنگیم من ولی اون نارنگیایی که ارگانیک نیستن یک ماده شیمیایی بهشون میزنن که من نسبت به اون آلرژی وحشتناک دارم. So every time I go buy tangerines from the store or my wife buys them for me, we have to look for this little logo that says organic, USDA certified. I don't know whether that tangerine company just got the logo off the internet by using Google search and printed it on the package. هر دفعه که من یا خانمم میریم از این نارنگیا بگیریم یه دونه لوگوی این که ارگانیکر اونجا ما نیاز داریم حتما روش باشه. حالا ما نمیدونیم طرف این سوپرمارکت رفته اینو تو اینترنت پیدا کرده کپی کرده رو هر کدوم اینا زده یا اینکه نه واقعی Or not. I have no idea whether the tangerines are organic or not. I just اینکه اون نارنگیا ارگانیکن یا نه اصلا نمیشه فهمید. have to trust that they are. من فقط باید اعتماد کنم به اینکه اون برچسب درسته کلک نیست. There's about 50 agencies in the United States that are certified to give you the permission to put the stamp on the package. 50 تا سازمان توی امریکا هست که این اجازه رو به افراد میده که حالا اون برچسب رو بزنن. That you have organic tangerines. Now I want you to just imagine the day when a tangerine company comes out. ازتون میخوام اون روزی رو تصور کنید که شرکت نارنگی میاد وسط and puts a QR code on the package. و یک QR کد میذاره رو اون پکیجاش And I can scan that with my phone. و من با تلفنم میتونم این QR کد رو اسکن کنم. And it opens up an app on my phone that shows me all of the transactions that happened in that tangerine farm. و من میتونم تمامی اتفاقات و گزارش‌ها یا لجر اون نارنگیایی که تو در واقع مزرعه بوده رو ببینم Including all the chemicals that were applied و شامل تمامی مواد شیمیایی که اونجا استفاده کردن هم میشه. to it. And it's running on a blockchain so that
این روی یک بلاکچین هست و این یعنی من میتونم اعتماد I کنم. know that I can trust it. Aha! Which tangerine would you buy? کدوم نارنگی رو حالا شما خواهید خرید؟ I can see it already. 20 years from now, I'll be من 20 سال دیگر از الان میتونم ببینم remembered as the guy that said, aha! Which tangerine will you buy? که شما به یاد من خواهید گفت یادتونه یارو میگفتش که آها کدومی که از این نارنگی رو خواهید خرید. Obviously, a tangerine company running on blockchain قطعا شما از شرکت نارنگی خواهید خرید که روی بلاکچینه would cannibalize any other tangerine company که خواهد خورد تمامی شرکت‌های نارنگی دیگه‌ای که روی بلاکچین نیستند. همه اونو نابود خواهند شد. that's just claiming to be organic. That is the power of the distributed ledger. این قدرت distributed ledger یا همون بلاکچین. That is the power of having information that you know that someone did not tamper with. این قدرت داشتن اطلاعاتی است که شما مطمئنید کسی دستکاریش نکرده. That you can actually trust without having to have an intermediary. بدون نیاز به یک دلال که اینو برای شما تایید کنه. The way I look at blockchain is that every company in the world today, not just the intermediaries, نحوه نگاه من به بلاکچین اینه که تمامی شرکت‌ها توی دنیا آینده نه فقط این دلالا are at risk ریسکشون اینه of که having competition رقابتی داشته باشن from a blockchain version of themselves. با شرکت عین خودشون که روی بلاکچین هست. Ladies and gentlemen, we're at the ground floor of a new paradigm in humanity that خانم و آقایان ما توی طبقه همکف از یک پارادایم بزرگ will هستیم change the human experience called که تجربه بشر رو عوض خواهد کرد. blockchain. The thing that is going to change is trust. It has been چیزی که عوض قرار بشه اعتماد my هست. absolute pleasure. Thank you very much. من اینجا بودم و با شما صحبت کردم.